شاید فکر کنید رستم قهرمان بزرگ شاهنامه فقط برای ما ایرانی هاست. جالبه که بدونید که رستم مدت هاست مرزها رو شکسته و وارد دنیای غرب شده، هم در ادبیات، هم در تئاتر و حتی در آثار هنری اروپا. امروز میخوایم ببینیم غربی ها چطور رستم رو شناختن، چه برداشتی ازش داشتن و چرا هنوز دربارش صحبت میکنن. سلام همراهان گرامی. همه چیز از قرن 19 میلادی شروع شد، زمانی که شرق شناسان اروپایی مثل جیمز اتکینسون، ژوزف شیل و بعد آرتور کریستین شروع به ترجمه بخش‌هایی از شاهنامه به انگلیسی و فرانسوی کردند. رستم به عنوان پهلوان اسطوره‌ای ایران با شخصیتی ترکیب شده از هرکول یونانی، هکتور ایلیاد و آرتور شاه وارد ذهن غربی ها شد. در چه آثار غربی رستم دیده میشه؟ متیو آرنولد، شاعر انگلیسی، یکی از معروفترین کسانی که تراژدی رستم و سهراب رو بازنویسی کرد، در سال 1853 او داستان رو به زبان شعر انگلیسی بازآفرینی کرد و باعث شد نسل جدیدی از خوانندگان غربی برای اولین بار با شاهنامه آشنا بشن. در قرن 20 آنتونیو پاپا، هنرمند ایتالیایی، تصویرسازی‌هایی از نبردهای رستم کشید. حتی در برخی متون دانشگاهی رستم به عنوان نمونه ای از قهرمان یونگی تحلیل میشه. حالا چرا رستم برای غربی ها جذابه؟ چون شخصیتش پیچیده است. رستم فقط یک جنگجو نیست، پدر، پسر، عاشق، فرمانده و انسانی پر از تضادهای درونی است. تراژدی های او جهانیه. نبرد با پسرش سهراب یکی از دردناکترین صحنه های ادبیات جهان محسوب میشه. یک تراژدی انسانی که بدون نیاز به ترجمه دل هر خواننده‌ای را تکان میده. برخلاف بسیاری از چهره‌های عجیب و غریب شرقی که غرب ساخته، رستم انسانی واقعی با تصمیم‌های دشواره. این تفاوت باعث شد غربی ها شاهنامه رو صادق تر از کلیشه های شرق شناسانه ببینن. در برخی دانشگاه ها و گروه های تئاتر اپیزودهایی از شاهنامه اجرا شدن، مثل رستم و اسفندیار یا رستم و سهراب، در قالب نمایش های مدرن یا سنتی. این داستان‌ها با موسیقی، نور و زبان امروزی بازآفرینی شدند. در برخی برنامه‌های مطالعات تطبیقی، دانشجویان شخصیت رستم را با قهرمانان حماسی مثل گیلگمش، هرکول و بلوف مقایسه می‌کنند. برخی پژوهشگران از شاهنامه به عنوان The Persian Leader یاد می‌کنند و رستم را ستون این حماسه می‌دونن. رستم فقط پهلوان شاهنامه نیست، او نماینده فرهنگ، اخلاق و اسطوره‌سازی ایرانیه که حالا سال‌هاست توی کتابخونه‌های جهان نشسته. اگه براتون جالب بود لایک کنید، نظر بدید و کانال رو دنبال کنید تا با هم سراغ قهرمان‌های دیگه تاریخ ایران بریم.